روزی خورسندی، روزی نیک، روزی فراموش نشونده. البته روزی توی همه گل دختران میخواهند که زیبا باشند، ناتکرار باشند، نه طریق تالار عروسی شاعر لوکس و همچنین بانو شیله. آرزوهای من عملی گشت. آرایش زیبا روی و مویم از جانب بانو شیله هست و انا این پیراهن زیبای عروسی است و مثل همه و من نیز همین گونه آرزوها را در دل خود می پروریدم. امروز همان روز است که من جشن عروسی دارم. میخواستم که زیبا باشم، ناتکرار باشم و امروز آرزوهای من شاعر لوکس. تشکر زیاد. من به نهایت امروز شاد هستم. خوشبخت شوید. تشکر. نوخانندگان عزیز، امروز در حیات شما یک روزی فراموش نشونده است، چون که شما قدم‌های نخستین خود را به حیات مستقلانه گذاشته ایستاده‌اید. محبت پاک و مقدسی که شما با هم پیوستید اساس پایداری عائله خوشبخت شما خواهد بود. نوخانندگان عزیز، پیش از آنکه که عقد نکاح شما را رسما به قید دعوتی گیرم، البته با راضی شما در حضور همه این عروسی نازنین شما راضی هستید؟ سلامت باشید داماد محترم. تشکر. مرحمت عقد نکاح خود را با امضاهای خود مستحکم گردانید. مرحمت عروسی نازنین. مرحمت داماد محترم. باوری دارم این امضاهای اولین است و آخرین است و ابدی. عقد نکاح شما رسما به قید دعوتی گرفته شد. از همین روز ساعت شمایان را قانونا زن و شوهر گفته اعلام نمایم. مبارک باشد. مبارک شود. لحظه ها را ثبت کن، شادی ها را، سازها را، ناله ها را ثبت کن. هست و پنهانی بیا و از کنار دوستان خنده ها و بازی ها و شادی ها را ثبت کن.
وجود کردیم. این سرود برای شما یکم بازم نمایید مادری جان. برای خوبه برای خواهره که باید مردم سروده مبارک بشه. مرحبا.